توضیحات سپهرخلصه و همسرش در مورد حواشی جداییشون. ما ایرانی‌ها همیشه آرتمون یه غم خاصی داره. نه و توضیحات بدم عذرخواهی کنم. به کی میخوای بکنی عذرخواهی؟ به کی میخوای توضیح بدی؟ ما بچه‌ها اینی که خدمتتون هستم یه عقب‌تر سر داستانی که پیش اومد تقصیر کی بود؟ حالا تقصیر به کنار، تقصیر من بود. عذرخواهی میکنم که وایسای من شاید برداشت بدی شد، ولی خدا شاهده برای وایسای من برداشت بدی شد. به بچه‌های من دروغ نگو. چرا دیگه من داشتم برای تلگرام خودم سوژه خودم درد دل. ما که چیز نداریم. خب خوبه دیگه، منم میرم برای دوخیام از اینا تو تلگرام درد دل میکنم. مثلا اگه فکر کردیم که کل رپ فارس بیاد. نه زش بود، مثلا نباید سه چیزا رو پابلیک کنم. من از همتون عذرخواهی میکنم و ما جدا نشدیم هنوز. به دست سوخته.